درود بر شما، من حمیدم و اینجا پادیسمه. امروز با ما باشید تا سفری جذاب و پرماجرا به قلب تاریخ لبنان داشته باشیم. از شکوه تمدن‌های باستانی تا پیچیدگی‌های سیاسی و فرهنگی معاصر این کشور بگیم. اما قبلش لایک و سابسکرایب یادتون نره. نام لبنان اشاره به کوههای پوشیده از برف این منطقه داره. کشوری که در غرب آسیا قرار داره و از سمت شمال و شرق با سوریه، از سمت جنوب با اسرائیل و از سمت غرب به دریای مدیترانه محدود میشه. و همین موقعیت جغرافیایی هم لبنان رو به کشوری با مرزهای مهم و استراتژیک تبدیل کرده. از لحاظ وسعت لبنان در رتبه 161 جهان قرار داره و حتی از قوم خودمون هم کوچکتره. برای اینکه بهتر متوجه بشین، ایران حدوداً 150 برابر بزرگتر از لبنانه. و اما تاریخ لبنان به دوران کهن برمیگرده. این منطقه نقش مهمی در تمدن‌های اولیه، توسعه فرهنگی و تجارت در خاورمیانه داشته. آثار باستانی پیدا شده در لبنان نشون میده که این منطقه از دوران نوسنگی یعنی حدود 10,000 سال پیش مسکونی بوده. محوطه‌های باستانی مثل جبیل گواهی میده که فعالیت‌های کشاورزی و شهرنشینی توی این منطقه از زمانهای دور وجود داشته. یکی از مهمترین تمدن‌های باستانی فینیقی‌ها بودند که در منطقه‌ای که امروزه به اون لبنان میگیم ظهور کردند. فینیقی‌ها به خاطر تجارت دریایی، الفبای مخصوص و فرهنگ غنیشون شناخته میشن. فینیقی‌ها در طول دوره برنز یعنی حدود 3200 تا 1200 پیش از میلاد در سواحل شرقی دریای مدیترانه ساکن بودند. شهرهای اصلی اونام شامل سیدا، سور و بیبیلوس بوده. این شهرها در دوران خودشون به مراکز مهم تجاری تبدیل شدند و فینیقی‌ها هم به تجارت با مصر، یونان و سایر مناطق اطراف مشغول بودند. در عصر 1200 تا 800 پیش از میلاد فینیقی‌ها به اوج قدرت و ثروت خودشون رسیدن. اونا مستعمرات و ایستگاه‌های تجاری در سراسر مدیترانه تأسیس کردند. فینیقی‌ها به خاطر مهارت‌های دریانوردی و کشتی سازیشون شناخته می‌شدن و به عنوان تاجران و دریانوردان ماهر شهرت داشتند. اونا الفبای فینیقی رو ابداع کردند که اساس الفبای بعدی از جمله الفبای یونانی و لاتین شد. فینیقی‌ها به تدریج تحت فشار تهاجمات و نفوذ قدرت‌های بزرگتری مثل آشوریان، بابلیان و هخامنشیان قرار گرفتند. در قرن هشتم پیش از میلاد آشوریان حملاتی رو به شهرهای فینیقی شروع کردند و در نهایت اونا رو تحت سلطه خودشون در آوردن. در حدود 539 پیش از میلاد امپراتوری هخامنشی بر مناطق فینیقی تسلط پیدا کرد. فینیقی ها توسط ایرانیان به 4 قسمت تقسیم شدند و در این دوره ناوگانی رو برای پادشاهان ایرانی تجهیز کردند. اسکندر مقدونی در سال 332 قبل از میلاد به لبنان وارد شد. بعد از مرگ اسکندر منطقه به دست امپراتوری سلوکیان افتاد. بعد دوباره در قرن اول پیش از میلاد توسط امپراتوری روم فتح شد. امپراتوری روم تحت فرماندهی پومپئی بزرگ سرزمین‌های شرق مدیترانه رو از جمله لبنان رو تصرف کرد. این منطقه میشد بخشی از استان سوریه. رومی ها نظام اداری و قانونی خودشون رو در این منطقه برقرار کردند و به توسعه شهرها و زیرساختهای مهم مثل جاده ها، پل ها و آبانبارها پرداختند. تو این برهه شهرهایی مثل بعلبک، بیروت و سور رونق زیادی پیدا کردند. معابد و بناهای عظیمی مانند معبد ژوپیتر در بعلبک ساخته شد که یکی از بزرگترین معابد امپراتوری روم بود. لبنان تحت حکومت روم به یک مرکز تجاری و فرهنگی مهم تبدیل شد. کشاورزی، تجارت و صنعت در این منطقه رونق گرفت. بیروت به یکی از مراکز مهم آموزش حقوق در امپراتوری روم تبدیل شد و تو این روزگار هم دانشکده حقوق بیروت شهرت زیادی پیدا کرد. در سال 395 میلادی امپراتوری روم به 2 بخش شرقی و غربی تقسیم شد. لبنان تحت حکومت امپراتوری روم شرقی یا بیزانس قرار گرفت و عملاً این تغییر ساختاری تأثیر زیادی بر منطقه گذاشت. بعدها امپراتوری بیزانس با تهدیدات مکرر از سوی ساسانیان و در نهایت مسلمانان عرب
مواجه شد تا اینکه در سال 636 میلادی پس از نبرد یرموک ارتش مسلمانان تحت فرماندهی خلفای راشدین کنترل مناطق شام و لبنان رو به دست گرفت. با فتح مسلمانان تغییرات فرهنگی و مذهبی عمده‌ای در لبنان رخ داد. اسلام به عنوان دین اصلی در منطقه گسترش یافت و زبان عربی جایگزین زبان‌های محلی شد. در طی قرون بعدی لبنان تحت سلطه خلافت‌های مختلف اسلامی از جمله امویان، عباسیان قرار داشت و تأثیر امپراتوری روم به تدریج کاهش یافت. با این حال آثار و بناهای رومی همچنان به عنوان یادگاری از این دوره در لبنان باقی ماند. اعراب بعد از هجرت پیامبر اسلام شروع کردن به پیشروی در این منطقه و اما نفوذ مسلمانان در لبنان در قرن هفتم، یعنی زمانی که پایتخت امویان در نزدیکی دمشق تأسیس شد، به اوج خودش رسید. لبنان در زمان جنگ‌های صلیبی تو حدود قرن 11 تا 13 میلادی به یکی از میدانهای اصلی درگیری‌ها بین صلیبیون مسیحی و مسلمانان تبدیل شد. این درگیری‌ها تأثیرات عمده‌ای بر ساختار سیاسی، اجتماعی و فرهنگی منطقه گذاشت. در دوره اول جنگ صلیبی، صلیبیون تحت فرماندهی گاتفری شهرهای ساحلی لبنان رو به بخشی از قلمرو صلیبیون تبدیل کردند. در دوره دوم و سوم جنگ‌های صلیبی، صلیبیون برای محافظت از قلمروهای خود در برابر حملات مسلمانان قلعه‌ها و دژهای زیادی در لبنان ساختند، اما در سال 1187 میلادی صلاح الدین ایوبی رهبر مسلمانان در نبرد حطین پیروزی بزرگی بر صلیبیون به دست آورد و خیلی از مناطق تحت کنترل اونا رو از جمله بیت المقدس رو بازپس گرفت. با این حال برخی از شهرهای ساحلی لبنان تا دوره‌های بعدی همچنان در دست صلیبیون ماند. در دوره چهارم و پنجم جنگ‌های صلیبی، صلیبیون تلاش‌های زیادی برای بازپسگیری مناطق از دست رفته خودشون در لبنان و فلسطین انجام دادند، اما موفقیت چندانی به دست نیاوردند. تا اینکه در سال 1291 میلادی ممالیک، سلسله مسلمان حاکم بر مصر، آخرین پایگاه صلیبیون در لبنان و سوریه رو تصرف کرد. این پیروزی پایان دوران حضور صلیبیون در منطقه رو رقم زد. شهرهای ساحلی لبنان مثل سور، سیدا و بیروت به طور کامل تحت کنترل ممالیک در اومد. پس از پایان جنگ‌های صلیبی، ممالیک به بازسازی و توسعه مناطق تصرف شده پرداختند. معماری صلیبی و اسلامی در لبنان با یکدیگر ترکیب شدن و بناهای تاریخی زیادی ساخته شدند که از اون دوره خیلیاشون به یادگار مونده. لبنان بعدها هم بین حاکمان مسلمان مورد مناقشه بود تا اینکه امپراتوری عثمانی اقتدار خودش رو بر شرق مدیترانه مستحکم کرد. سواحل لبنان به دلیل ارتباطات و تجارت با ونیز و سایر دولت شهرهای ایتالیا اهمیت داشت. لبنان بیش از 400 سال در منطقه‌ای به نام سوریه بزرگ تا سال 1916 بخشی از امپراتوری عثمانی بود. بعد از پایان جنگ جهانی اول و فروپاشی امپراتوری عثمانی، لبنان وارد دوره‌ای از تغییرات عمده سیاسی و اجتماعی شد. در این دوره لبنان تحت قیومیت فرانسه قرار گرفت و سرانجام به استقلال نزدیکتر شد. با پایان جنگ جهانی اول در سال 1918 و فروپاشی امپراتوری عثمانی، سرزمین‌های تحت کنترل عثمانی در خاورمیانه به مناطق قیومیتی تبدیل شد. بر اساس توافقنامه سایکس-پیکو تو سال 1916 و تصمیمات جامعه ملل، لبنان تحت قیومیت فرانسه قرار گرفت. فرانسه در سال 1920 با اعلام لبنان بزرگ مرزهای جدید لبنان رو تعیین کرد و مناطق مختلف از جمله بیروت، طرابلس، سیدا و بعلبک رو به یک کشور مستقل تبدیل کرد. فرانسه نظام حکومتی مبتنی بر جمهوری رو در لبنان برقرار کرد و تلاش کرد تا ساختارهای اداری، آموزشی و قانونی مدرنی رو در این کشور ایجاد کنه. با این حال حضور قیومیتی فرانسه با مخالفت‌ها و اعتراضهای زیادی مواجه شد. این دوره شاهد تحولات اجتماعی و فرهنگی عمده‌ای بود. تو این
بره جامعه لبنان به تدریج به سمت زندگی جدید، توسعه زیرساخت‌ها و ارتباطات بین‌المللی حرکت می‌کرد. در همین دوره رقابت‌های سیاسی و مذهبی هم در لبنان افزایش پیدا کرد و پایه‌های ساختاری چند فرهنگی و چند مذهبی کنونی لبنان تو این بره شکل گرفت. بعد از پایان جنگ جهانی دوم و افزایش فشارهای بین‌المللی برای استقلال کشورهای تحت قیومیت، لبنان در 22 نوامبر سال 1943 به استقلال کامل دست پیدا کرد. الان هم این روز به عنوان روز ملی لبنان جشن گرفته میشه. بعد از استقلال لبنان وارد دوره‌ای از تحولات سیاسی، اجتماعی و اقتصادی شد که به شکل گیری لبنان مدرن ختم شد. لبنان تلاش کرد تا یک نظام سیاسی مبتنی بر توازن مذهبی و سیاسی برقرار کنه، اما با چالش‌ها و بحران‌های مختلفی مواجه شد. در سال 1948 تأسیس اسرائیل و جنگ عرب و اسرائیل باعث شد که تعداد زیادندگان فلسطینی به لبنان بیان و این مسئله باعث تغییرات جمعیتی شد، یعنی وزن ترازو رفت به سمت مسلمانان و همین دلیل برای افزایش تنش‌های اجتماعی و سیاسی لبنان کافی بود. تو دهه 1950 و 1960 لبنان به عنوان سوئیس خاورمیانه شناخته میشد. این کشور به مرکز تجاری و مالی منطقه تبدیل شد و شهر بیروت به عنوان یکی از مراکز فرهنگی و هنری مهم معرفی شده بود. اما با افزایش تنش‌های داخلی و فشارهای منطقه‌ای لبنان وارد دوره‌ای از بی‌ثباتی شد. تو سال 1975 جنگ داخلی لبنان شروع شد و این جنگ تا سال 1990 ادامه داشت. این جنگ به کشته شدن هزاران نفر و تخریب گسترده زیرساخت‌های کشور منجر شد. جنگ داخلی لبنان تحت تأثیر نیروهای مختلف داخلی و خارجی از جمله سازمان آزادی بخش فلسطین، سوریه و اسرائیل قرار داشت. تو سال 1982 هم اسرائیل به لبنان حمله کرد و تا بیروت پیشروی کرد. این حمله باعث افزایش درگیری‌ها و پیچیدگی‌های بیشتر در جنگ داخلی شد. در نهایت با توافق طائف در سال 1989 جنگ داخلی به پایان رسید و لبنان وارد دوره بازسازی و صلح شد. تو همین دوره‌ای که اسرائیل به لبنان حمله کرد، حزب الله هم یواش یواش سر برآورد که داستان کاملش رو توی یک قسمت عرض کردم خدمتتون. لینکش رو میذارم تو دیسکریپشن، حتما برین ببینید. بعد از پایان جنگ داخلی لبنان وارد دوره بازسازی و ثبات نسبی شد. تو دهه 1990 و اوایل دهه 2000 لبنان تلاش کرد تا زیرساخت‌های خودش رو بازسازی کنه و اقتصاد رو تقویت کنه. با این حال این کشور همچنان با چالش‌های مختلفی از جمله فساد، بیکاری و تنش‌های سیاسی داخلی مواجه بود. تو سال 2005 ترور رفیق حریری، نخست وزیر سابق لبنان، باعث شد که لبنان دوباره وارد دوره‌ای از بحران‌های سیاسی جدید بشه. این ترور منجر به تظاهرات گسترده و فشارهای بین‌المللی شد که در نهایت به خروج نیروهای سوریه از لبنان منجر شد. از سال 2006 تا به امروز لبنان با چالش‌های مختلفی از جمله جنگ با اسرائیل، بحران سیاسی و مشکلات اقتصادی مواجه بوده، اما این کشور همچنان به تلاش‌های خودش برای ثبات و توسعه ادامه میده. هرچند که هر روز خبرهای عجیب و غریب از تنش بین حزب الله و اسرائیل به گوش میرسه. راستی ما ویدیوهای زیادی در رابطه با اسرائیل، فلسطین، حزب الله و افراد وابسته به این اسامی ساختیم. خیلی خوشحال میشم بریم ببینید، نظر بدین. لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. ما سعی میکنیم که زیاد نگیم لایک و کامنت و ساب کنید. بیشتر سعی میکنیم که به اصل موضوع بپردازیم، ولی از حمایت‌های زیبای شما خیلی خوشحال میشیم. ممنون که امروز هم همراه ما بودین. تا درود دیگر، بدرود.